مرحوم مجلسی اول خودش تو کتاب روضة المتقین که شرح من لا یحضر هستش تو جلد 5 رجوع کنید، جلد 5 خودش واسطه هم نداره، خودش می‌نویسه. میگه تو نجف که رفته بودم خدمت ولیعصر علیه السلام رسیدم، چون از راه دور رسیده بودم، زائر بودم، خسته بودم. آقا فرمود بیا جلو. گفتم آقا همین دور وایسم بهتره، میترسم جلو بیام و ادب محضر شما رو نتونم رعایت بکنم. حضرت فرمود ما میگیم بیا جلو. میگه من جلوتر رفتم. حضرت فرمود بیا جلوتر. حریم نگه می‌داشت. آقا فرمود بیا جلو. انقدر فرمود بیا جلو بیا جلو، فرمود نزدیک حضرت، انقدر نزدیک رسیدم. بعد یه چیزایی حضرت به من فرمودن، من نشون دادن که دیگه عقل‌های ضعیف باور نمی‌کنه. خودش هم نقل نکرد، یعنی ما رو برده کنار دریا تشنه برمون گردونده. اینقدر آدم میتونه رفیق بشه با امام زمان. بله، الامام الانیس الرفیق. آقا خیلی زود رفیق میشه. جوون خوب دنبال رفیق میگردی، این رفیق. دنبال اون رفیقای نرو که 2 روز تا وقتی که تو میتونی براشون کار کنی و یه چیزی بهشون بدی باهات رفیقن، ولی اون موقع که نتونستی براشون کار بکنی یه لگد هم بهت میزنه. اون رفیقه و نعم الرفیق هستش.